سلام علیکم دوستای عزیز، انشالله که جور و صحتمند و سرحال باشین. قسمی که میبینین دوستای عزیز، امروز دامبور که خیلی هوا سرد است، بیشتر دستکش دستم بود، دستایم خیلی شاخ مانده بود. تا حالا فعلا یکم که حرکت دادم، حرکت میکنه. خیلی هوا سرد است، خیلی هوا سرد است. گوشه میبینی هر دو گوشم خیلی سرخ شده، میبینی گوشکایم خوش سرخ شده، بینیگاکم سرخ شده، کومایکو سرخ شده، از خاطر که هوا خیلی سرد است. فقط 5 دقیقه دیگه مونده، 5 دقیقه دیگه مونده که بخیر بریم طرف مین استیشن، طرف هامبورگ. فعلا اینجا منتظر هستم. خواستم خیلی کوتاه براتون یک ویدیوگک بگیرم. هر وقت که بیرون آمدین طرف شهر یا بازار یا مثلا طرف وظیفه، باید من از طرف ترین باید کلاه بپوشه، دستکش بپوشه، شالک داشته باشه، جمپر خیلی دبل داشته باشه که خدا نخواسته مریض نشه. دوستای عزیز، خدا نگهدار.